خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی کاستاندا رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز می‌کنیم. بچه‌ها تو این ویدیو می‌خوایم یک کم در مورد مسیر هوش یا مسیر دل و خصوصیاتش صحبت بکنیم. بحث انضباط خیلی مبسوطه. شاید توی 4 جلسه 3 جلسه نمیدونم، بستگی داره چقدر سوال داشته باشید. اما قبل از اینکه وارد مفهوم انضباط بشم، اول مفهوم بیسیکش رو باید بگم که اصلا ما چرا باید انضباط داشته باشیم. و وقتی شما ندونید مسیر هوش یا مسیر دل چیه، بنابراین نمیتونید موضوعیت انضباط رو درک بکنید. با توجه به اینکه یه خورده این مفهوم مسیر دل یا مسیر هوش یه خورده تجریدیه، این میطلبه که سوال بپرسید، چون شما تو عمل باید بفهمید دیگه. بنابراین سوالاتتون رو کامنت کنید حتما. احتمالش هم هستش که سوالات زیادی داشته باشید توی این مقوله و عرض به خدمتتون در خلال جواب‌ها و پاسخ‌هایی که توی این راستا دریافت می‌کنید جزئیات بیشتری براتون روشن و آشکار میشه. خب مسیر هوش رو من میخوام براتون شرح بدم. بچه‌ها قبل از هر چیزی من باید مسیر رو براتون بگم. اصلا مسیر چیه؟ مسیر یعنی چی؟ چون نیاز دیگه برای درک اهمیت مفهوم انضباط، اول باید بدونید مسیر هوش چیه، بعد برای درک مسیر هوش شما باید بدونید اصلا مسیر چیه، اصلا یعنی چی. بعد بریم سراغ مؤلفه های انضباط که نیاز داریم به اون مؤلفه ها و اون المنت ها برای دنبال کردن مسیر هوش. اوکی؟ خب مسیر چیه؟ ببینید ما توی ویدیوهای پلیلیست نقطه پیوندگاه خدمتتون عرض کردیم. پیوندگاه چیزیه که درک میکنه، اصلا چیزی که باعث میشه ما ادراک کننده باشیم پیوندگاهه. و این پیوندگاه مفهومی از من رو خلق میکنه. اشاره کردیم که من توامان در بی نهایت جهان هست. اونها بر حسب سطح انرژی، ارتعاش کالبد انرژی، اینا در اون منی زندگی میکنیم که نقطه پیوندگاهمون در موقعیت جهان متناظر اون قرار گرفته. بدین ترتیب با میتونید درک بکنید که منطبق بر سیر این من در دریای تیره آگاهی یک مجموعه خاصی از مواضع پیوندگاه در بستر زمان تجربه میشه و در نتیجه ما جهانهای نظیر رو درک و مشاهده میکنیم. چون این پیوندگاه در بستر زمان داره درک میکنه دیگه. حالا زمان هم در واقع تفسیری هست از فیوضات عقاب. این سیر من در دریای تیره آگاهی موجب میشه خود به خود یک مسیر پدید بیاد که ما بهش میگیم مسیر حیات. اوکی؟ این من در جریان حیات فقط یک مسیر رو از بی نهایت مسیری که به طور بالقوه درشون قرار داره طی میکنه. درسته دیگه؟ گفتیم من بر حسب سطح انرژیش در یک جهانه. حالا تو بستر زمان نتیجه میگیریم که این یک مسیر رو تو دل دریای تیره آگاهی طی میکنه. پس وقتی میگیم مسیر منظور اینه. به قول دون خوان هم که دیگه میدونید حیات ما، زندگی ما فقط یکی از میلیون ها مسیره. اگه بخوایم نگاه مجرد علمی داشته باشیم، نگاه ریاضی به قضیه داشته باشیم، خب خیلی راحت بهتون بگم تابعی که نقطه A رو به B وصل میکنه، به طور پیوسته عمل میکنه، یا نقطه X رو به نقطه Y به طور پیوسته وصل میکنه، اینو بهش میگیم یک مسیر. در واقع پیوندگاه از نقطه A به B میره دیگه. خیلی راحت، چیز خاصی هم نداره. بنابراین میتونید بدین ترتیب در نظر بگیرید که زندگی ما به صورت یک منحنی در فضا زمانه که البته این منحنی نه تنها پیوسته است با توجه به اون هندسه توپولوژی که من خدمتتون عرض کردم توی جلسه پیوندگاه، نه تنها پیوسته است بلکه حالا بهتون توضیح میدم که مشتق پذیر هم هست. این در واقع به مکانیزم جابجایی نقطه تجمع برمیگرده که حالا فعلا مورد بحثمون نیست. یعنی در واقع بحثش خیلی تخصصی و خارج از حوصله کلاسه. فقط اشاره کنم که منحنی حیات ما در واقع هم پیوسته است و به طور قوی‌تر مشتق پذیر هم هست. یعنی چی؟ اگه بخوام به شکل کانکریت براتون روشنش کنم، یعنی این که خب ما میدونیم دیگه پیوندگاه به طور پیوسته حرکت میکنه دیگه. حتی پرش به موضع دیگر هم نوعی حرکته. یعنی این جامپی هم که به طور تصادفی ممکنه انجام بده پیوندگاه، یک پیوستگی درش داره، یک شتابی داره، یک سرعت ماکسی داره و نهایتاً میرسه به نقطه ثانوی
که حالا وارد مفاهیم کمین و شکار و اینا فعلا نمیخوام بشم. در واقع رویابینی سیال میکنه پیوندگاه رو، شما توی رویابینی حرکت میدی، با کمین و شکار فیکس میکنی پیوندگاه رو. حالا نمیخوام واردش بشم. خلاصه این که حرکت پیوندگاه یک چیز پیوسته است و با توجه به اینکه خود حرکت جنس پیوسته‌ای داره، نتیجه میگیریم که منحنی سیر پیوندگاه در فضا زمان یک چیز مشتق پذیره. یعنی ما به طور پیوسته به جهانهای مختلف ورود میکنیم و سیر میکنیم درشون. یا به عبارت معادل، مسیرهای حیات فضا زمانی ما دچار شکستگی نمیشه. مثال ملموس باز بخوام براتون بزنم تو دنیای تونال، مسیر دیگه، باز مسیر رو مثلا میخوام مثال بزنم. صبح از خواب بیدار میشی، میری سر کار، دوستان، آشنایان، ارتباط میگیری، از به خدمتتون غذا میخوری، نمیدونم، خلاصه شب برمیگردی و میخوابی. یک مسیر پیوسته رو طی میکنی. دچار نوسانات میشی یا خیلی هم ممکنه نوساناتت زیاد باشه، به خصوص در تعاملاتت با عناصر پیرامونت. مراد اینه که این نوسانات هم پیوسته‌اند. دقت میکنید؟ بدین معناست. خیلی خوب، پس این از مسیر. و خواستم بهتون بگم اولا مسیر چیه؟ حالا میخوام بگم که مسیر هوش چیه. برای اینکه تعریف کنیم مسیر هوش چیه، با توجه به اینکه ما تو نابالیسم هستیم، باید یک فلشبکی بزنیم به آموزه‌های دونخوان. بگیم که از دید بینندگان مسیر هوش اصلا چه ویژگی هایی داره. به اصطلاح خواص اصل موضوعی مسیر هوشدار و مسیر بدون هوش رو لیست بکنیم. مسیر بدون هوش، the path without heart، یک سری خواصی داره که دونخوان اشاره میکنه توی مکالمه هاش با کارلوس که این مسیر لذت بی حد و حصری رو پیشنهاد میده. ما تو جلسات پیش هم گفتیم اون عنصر لذت که از نیروی قمری نشأت میگیره. دقت میکنی؟ این ما رو به مسیر بدون هوش راهنمون میشه. تمایل به بردگی آگاهی شخصی ما داره. پر از کشش و تمنا هستش بچه‌ها. مسیر بدون هوش متجاوزه، یغماگره. از ایگو یا هسته نفس تغذیه میکنه. متمرکز بر خود بزرگبینی یا خود مهمبینی هستش. حامل حسادت و رشک و سرشار از نوسانات انرژیه. و همینطور پریشانی زیادی هم به همراه داره. همش لذت و پریشانیه، لذت مستمر نیست، چون با نوسانات انرژتیک همراهه. گاهی درنده است و افسار گسیخته، یعنی از کنترل شخص، از کنترل سالک خارج میشه. همین نشون میده دیگه، این نوسانات انرژی که ما داریم میگیم نشون میده که اینرسی کمتره. اینرسی کمینه است از جهان دقت اول هابیچوال، همیشگی، این دقت اول مرسوم. اینرسیش از این حالت کمتره. یعنی چی؟ یعنی تمایل به تغییر زیاده. در مورد اینرسی من تو جلسات مربوط به دقت منفی بیشتر بهتون میگم. در همین حد بگم اینرسی یعنی تمایل به حفظ حالت فعلی. دقت میکنید؟ یک مفهوم فیزیکیه که اولین بار ارسطو یا نمیدونم توی منطق ارسطو و توی فیزیک نیوتن مطرح میکنه. اینرسی، اینرشیا یا لختی، تمایل به حفظ حالت فعلی. یعنی اینکه ماده یا انرژی چقدر تمایل داره حالت فعلیش رو حفظ کنه. که ما بهتون اشاره خواهیم کرد هرچی در دقت‌های بالاتر بریم، اینرسی به سمت بیشینه و ماکسیموم میره و در دقت‌های پایین‌تر و منفی بخوایم پیشروی کنیم، اینرسی کمتر میشه. اینجا مسیر بدون هوش مشخصه که چون نوسانات انرژی زیاده، هی تغییر میکنه حالت آگاهی، هی تمایل به تغییر بیشتره، تمایل به حفظ کمتره. پس اینرسی کمتره. اوکی؟ منظور همین اشاره فقط خواستم بکنم. درست مثل دقت‌های منفی، مثل محیط‌های اینستاگرام. شما مثلا می‌بینید یک کلیپ میاد غم انگیز، اشک در میاد، کلیپ بعدی دست و رقص و نمیدونم عروسی و پارتی و ایناست، میخندی، بعد کلیپ بعدی اعصابت خورد میشه، اصلا خیلی اینرسی پایینه، همش نوسان داره. یکی از دلایلی که ما میگیم فعالیت بیش از حد در دقت‌های منفی هوش نداره همینه دیگه. حالا خواستم مثال بزنم. اگر بخوام بیشتر روی این قضیه کار کنم، حالا تو جلسه دقت منفی بهتون میگم 100 سال پیش که حالا اینترنت نبوده، پدر بزرگای ما انقدر مثل ما کیاتیک نبودن، ثبات آگاهی بیشتری داشتن، انقدر نوسانی نبودن مثل مردم امروز. این دلیلش همینه، به خاطر مسیر بدون هوشه. این از این. در مورد مسیر هوش هم یک سری خواصی رو بگیم و بعد میخوایم بریم که تعریفش بکنیم دیگه به لحاظ فنی. مسیر هوش یا مسیر دل، the path with heart، گرایش به پایداری و مانایی داره، برعکس مسیر بدون هوش. یک تمایل به تعادل و ثباتی در مسیر هوش هست.
همینجا یعنی چی؟ یعنی اینرژیش بیشتره. دقت می‌کنید تمایل به حفظ حالت فعلیش بیشتره دیگه، یعنی یک حالت متعادل‌تر. دقت کردین دیگه میگن ارتعاشات بالا یعنی چی؟ در واقع همون مسیر هوش رو دارم میگم. این من در یک ارتعاش انرژتیک پایسته قرار میگیره. همونطور که دونخوان میگه پر از خلوص و آرامش و انسجام درونیه و خالی از اهمیت شخصی است. باز به همون پایستگی برمیگرده، یعنی مثلا دچار نوسانات آگاهی نمیشی دیگه. اگر هم چیزی رو در مسیرت فراموش کردی یا جا گذاشتیش نگران نمیشی، هول برت نمیداره وای چه شد چیکار کردم از دستم رفت فلان اینا. به قول دونخوان هم اشاره کنم که میگه مسیری که سرشار از جوانی و چابکیه، سرشار از انرژی و اقتدار، آکنده از هوشیاری و شادابی است. این در واقع ما رو به یک تمرکز و تعادلی میرسونه که ما بهش میگیم well being. توی کتاب کرانه فعال بیکرانگی فکر میکنم مثلا این هدف کارورزه در یک شرایط نیکبودی well being قرار بگیره. یه نکته هم بهتون بگم، با توجه به این دو تا خواصی که خدمتتون برای مسیر بدون هوش و مسیر هوشدار لیست کردم، همینجا متوجه میشید که لذت لازمه مسیر هوش نیست، اما در عین حال مسیر بدون هوش لذت بخش نیست. لذت لازمه مسیر هوش نیست و در عین حال مسیر بدون هوش لذت بخش است. این چی رو داره میگه؟ این نشون میده که جنس اون لذتی که در مسیر بدون هوش پیشنهاد میشه که ما اشاره هم کردیم منبعش از نیروی بیگانه هست، اون لذت مبتنی بر ایگوست، مبتنی بر هسته نفسه. اون لذتی که توی مسیر بدون هوش پیشنهاد میشه. اما توی مسیر هوش دونخوان میگه نوعی لذت هم هست، یه فایده نداره. مسیری که لذت نداشته باشه اصلا هوش نداره. بنابراین اون تایپ لذتی که در مسیر هوش هست ناشی از ایگو نیست، از هسته نفس نیستش، بلکه یک حالت نیکبودی رضایت بخشه. دقت میکنید همون حالت انسجام هستش که اون لذت رو تعریف میکنه، برخلاف لذتی که در مسیر بدون هوش پیشنهاد میشه و اون لازمش درگیری و نوسانه. خیلی خوب، تو ویدیوهای بعدی بچه‌ها من تعریف فرمال و رسمی مسیر هوش رو تو چارچوب سیستم تئوریک جادوگران کهن خدمتتون ارائه میکنم.